یقه شکاری گره‌دار برای کودک بدون الگو مستقیم روی پارچه. امروز میخوام بهت یاد بدم چطور با چند تا خط ساده روی پارچه لباسی بدوزی که انگار ساعت‌ها وقت صرف الگو کشیش کردی. تا آخر ویدیو ببین چقدر ساده است. یکی از نکته‌هایی که برای انتخاب پارچه برای شومیز گره‌دار باید بهش دقت کنید اینه که حتما از پارچه‌های استفاده کنید که یک مقدار ریزش داشته باشه، لخت باشه. ترکیه پارچه رو روی ترکیه پارچه قرار میدیم. دقت کنید که خط بالای پارچه هم صاف باشه. اگه نبود حتما یه خط بکشید و صافش کنید. به خاطر جلو باز بودن شومیز از قسمت دولای باز پارچه 6 سانتی متر وارد میشیم. حالا این 6 سانتی متر برای چیه؟ 3 سانتی متر برای سجاف، 3 سانتی متر هم جای دگمه در نظر میگیریم. بعد از اینکه اینطوری علامت زدیم یه خط رسم میکنیم. بعد روی همین خطی که به صورت عمودی در راستای ترکیه پارچه هستش 1/5 دور گردن رو به علاوه یک علامت میزنیم و روی اون یکی قسمت خط افقیمون 1/5 دور گردن فرد رو علامت میزنیم. این شومیز رو من برای یه دختر 11 ساله روی پارچه طراحی کردم. برای بچه‌های تا این سن تا 12-13 سالگی که برجستگی‌های بدنشون هنوز نمایان نشده، شما میتونید از این الگو به صورت مستقیم روی پارچه استفاده کنید و این شومیز رو براشون بدوزید. هلال یقه جلو رو هم به این شکلی که دارید میبینید یا با دست یا با خطکش طراحی میکنید. با خطکش رو تو فیلم‌های قبلی دیدید. بعد از اینکه هلال یقه رو رسم کردیم سراغ اندازه زدن بلندی قد شومیز میریم. حالا بستگی به خودتون داره ولی نباید این شومیز خیلی بلند باشه. این شومیزها رو کوتاه‌تر از شومیزهای دیگه در نظر میگیریم. یک مقداری بین خط کمر و خط باستن رو در نظر میگیریم. علامت میزنیم یه خط صاف رسم میکنیم. قسمت بعدی شیب سرشانه هستش. ببینید من میخوام بیشترین استفاده رو از این 1 متر پارچه ببرم. قد آستینم رو تا جایی که عرض پارچه اجازه میده میخوام به صورت آستین سرخود در بیارم. عرض پارچه رو دولا کردم. عرض پارچه رو بعد از این 6 سانت تقسیم بر 2 میکنم که ببینم دقیقاً وسطش کجا میشه که میشه این قسمت. علامت میزنم. اگه آستین رو شما بلندتر از این مقدار خواستید میتونید ادامه آستین رو از پایین پارچه در بیارید. خب ببینید اینجا میشه وسطش، اینجایی که علامت زدم. از این نقطه‌ای که علامت زدم یه خط صافی رو رسم میکنم. بعد به اندازه 4 سانت میام از روی این خط پایینتر و شیب سرشونه رو رسم میکنم با خطکش. اگه تا این قسمت براتون مفید بود یه لایک قرمز مهمونم کنید تا با کلی انرژی ادامه بدیم. به این شکلی که دارید میبینید خط سرشونمون رو رسم میکنیم. بعد از اینکه خط سرشونمون رو رسم کردیم یه نکته در نظر داشته باشید. اگه میخواید قد آستینتون همین قد باشه نیازی به این محاسباتی که من میگم نیست. ولی اگه بخواید که قد آستینتون بلند باشه دقت کنید که سرشونه شما 11 بود. روی این خط بقیه 11 میشه 15 سانت. اندازه قد آستین دختر خانم رو حساب میکنم. منهای 15 سانت میکنم. 35 سانتی متر باقی میمونه. اگه دوست داری ادامه این آموزش یادت بمونه همین الان ویدیو رو ذخیره کن. بعد از اینکه متوجه شدیم که برای بلندی آستینمون چقدر پارچه لازم داریم میتونیم اونو از این پایین پارچمون 1 متر بعد از برش بالاتنه تأمین بکنیم. این قسمتی که دارید میبینید. حالا گشادی آستین رو چی کار میکنیم؟ بعد از این 4 سانت به اندازه 15 سانت میایم پایین علامت میزنیم. بریم سراغ گشادی لباس. من چی کار کردم؟ اومدم دور باستن رو تقسیم بر 4 کردم. به اضافه 4 سانت کردم. 2 سانتی متر برای گشادی لباس، 2 سانتی متر هم جای دوخت. تا اینجا دیدی که چقدر راحت بود. قبل از اینکه بریم سراغ مهمترین قسمت که طراحی گره هستش یه لحظه ویدیو رو ذخیره کن که گم نکنیش. در ضمن برام بنویسید که دوست دارید آموزش بعدیمون شلوار باشه یا پیراهن ساحلی. هر کدوم که کامنتش بیشتر باشه هفته بعد همون فیلم رو براتون تو کانال قرار میدم. بریم که ادامه بدیم. به این شکلی که دارید میبینید ما باید 2 تا خط صاف رسم کنیم. یکی از سمت پایین، یکی هم از سمت سر آستینمون به این شکلی که دارید میبینید.
بعد هلال حلقه آستین رو رسم میکنیم. هلال حلقه آستینمون نباید خیلی فرو رفته باشه، چون دوخت آستینتون خیلی سخت میشه، کیست ایجاد میشه. سعی کنید که کلا خیلی گود نکنید. از سر آستینتون یک مقدار به صورت مماس میایم به این سمت، بعد هلال حلقه آستین رو رسم میکنیم. ببینید به این شکل میشه. حالا بریم سراغ مرحله بعدیمون، سراغ رسم گره. همونطور که میبینی پایین رو هم به اندازه 6 سانت علامت میزنیم و بریم داخل. حالا چقدر برای گرمون بیایم پایین؟ اصلش اینه بین 20 تا 25 سانت کافیه، ولی من برای این فرد 23 سانت بلندی گرم رو در نظر گرفتم و علامت زدم. برای طراحی گرمون اولین کاری که میکنیم یه مقدار از این قسمت به صورت مماس حرکت میکنیم، میایم از این قسمت هلال میکنیم، به این شکلی که دارید میبینید هلال رو طراحی میکنیم. حالا دقت بکنیم، من تو فیلم قبلی که شومیز گره‌دار برای بزرگسالا بود آموزش رسم این هلال رو به یه صورت دیگه نشون دادم که خیلی با اعداد هستش و شاید راحت تر باشه براتون. لینک اون رو براتون تو کامنت ها و تو توضیحات میذارم، ببینید که چطور توی اون فیلم به یه روش دیگه این گره رو، همین هلالش رو طراحی کردم. حتما زنگوله کانال رو فعال کن تا به محض اینکه ویدیو دوخت یقه شکاری روی شومیز گره‌دار منتشر شد اولین نفری باشی که میبینه و این لباس رو کامل میکنه. منتظر اون ویدیو باشید. بعد از این قسمت تا میکنم، یقم رو برش میزنم و کل پارچه رو به اضافه جای دوخت زاپاس برش میزنم. البته برای این مدل من گشادی پهلو رو قبلا در نظر گرفته بودم، نیازی به جای دوخت اضافه تر نیست. بعد از برش همین الگو رو روی دولای بسته پارچه قرار میدم. دقت کنید اول جای دگمه و سجاف رو تا میکنم، روی دولای بسته پارچه قرار میدم، 2 سانتی متر از دولای بسته پارچه روی خط وسط پشت پایین میام و هلال یقه پشت رو میکشم. بعد به این شکلی که دارید میبینید الگوی پشتمون هم آماده میشه. خب کار تا اینجا عالی پیش رفت. برای اینکه یقه و گره این لباس رو بی‌نقص در بیاری، اگه دوست داری زودتر این ویدیو رو برات آپلود کنم، همین الان توی کامنت ها برام بنویس یقه شکاری تا ببینم چقدر مشتاق دیدن این ترفند هستید و اولویت آپلودم رو بر اساس اون انتخاب کنم. به امید دیدار.